سلام همگی، من یاشارم. خوش اومدید به قسمت 22 داستان بازی اساسینز کرید والهالا که اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی همراه با هم دیگه بخش پایانی ماموریت‌های یوگریشایی رو کامل کردیم و همراه با پسر بزرگ رگنار یعنی هالفدن متحد شدیم و برگشتیم به خونه و با هم یه صحبت کوچیک کردیم و ماموریت‌هاش رو رسما بستیم. خب رفقا، سلام همگی، من یاشارم. خوش اومدید به قسمت سلام همگی، من یاشارم. خوش اومدید به قسمت 22 داستان بازی اساسینز کرید والهالا که اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی همراه با هم دیگه بخش پایانی ماموریت‌های یوگریشایی رو با هم دیگه کامل کردیم و با پسر بزرگ رگنار یعنی هالفدن هم پیمان یا متحد شدیم. خب رفقا، اول اصلا اجازه بدید بهتون نشون بدم که نزدیک 20 تا اسکیل دیگه گرفتم حقیقتا که اینا رو آتو سلکت میکنیم و دو تا منطقه دیگه رو رفتم کامل کردم. یکی اسکس بود، خب، و یه دونه هم عرض کنم خدمتتون کجا رفتم، یه دونه دیگه هم رفت گلچسترشایر رو رفتم که خب گونار بود، رفتم این دو تا رو کامل کردم. 25 6 تا لولی هم که داشتم مال اونجاست و گفتم دیگه چون داستانش یه ذره جدا از عرض کنم خدمتتون چیزه کمطور که میبینی الان گونارم برگشته یه ذره فرعیه دیگه، من حقیقتا توی این سری از واکتورها جایی براش ندارم. خب شهرمون هم حدوداً به ماکس لول خودش داره میرسه بچه، فقط یه دونه آپگرید دیگه مونده بزنیم تا به لول 6 برسیم که خب همین کارو خواهیم کرد تا در ماکس خودمون باشیم. طبیعتا میایم اینجا ترکت میکنیم و آخرین آپگرید شهر رو هم وارد کنیم و از الان به بعد در ستلمنتمون به لول 6 برسیم. این شما و این هم ریونستورپ در ماکسیموم لول خودش و بزرگترین حالتش. خب آپشنی که الان داریم بچه اینه که در بهترین حالت میتونید عرض کنم خدمتتون فکر کنم یکی دو تا اسکین اسب جدید میاد. اول از همه اجازه بدید نشونتون بدم، حالا درست نمیدونم که آیا تو لول 6 هم میاد یا نه. اینم اون اسبیه که بچه‌ها اگه خاطرتون باشه دنبشون اینا رو همه رو بریده بود، اون یکی چیزه، یکی از این بچه‌ها که تو یکی از قسمت‌ها بهتون نشون دادیم و این داستانش از اینه. اینجا هم اگر اشتباه نکنم نمیدونم اسکیل جدید داره یا نه که البته یکی اینه، آره هرین فهم کنم توی لول 6 میره که خب حقیقتا من اینا رو دوست ندارم چون که یه ذره از حالت واقعی درش میاره و اسبای مدل‌های دیگه که یه دونه این سیاه هم خیلی خوشگله، این سیاه ترین اسب بازی و اینجوری چیز خاص دیگه آنچنان فکر نمی‌کنم اضافه بشه. یه سنا به مغازه میزنیم و بعد میریم سراغ واقعی ماموریت و همین دیگه. یه دونه باف هم یادتون باشه بچه‌ها بزنیم دیگه، بافمون هم در ماکسیموم خودش هستش، آمارشو بهتون نشون میدن و بعد میریم سراغ ماموریت‌های وینچستر که مختص شخص بسیار جذابی هستش که باهاش آشنا خواهیم شد. خب مرسی بله، همونطور که میبینید تانگستان از این به بعد میتونید خرید کنید حتی 3 تا که خب 1000 تا هم پولش میشه اون 3 تاش و اسکرول آف نالج میتونید بگیرید که با پول میتونید رسما اسکیل پوینت بخرید که خب چیز به درد بخوری حقیقتا، ولی یه دونه هر لول یه دونه میتونید اضافه بگیرید اگه دوست داشته باشید سریعتر برسید. و یک دونه هم د مارک آف سول 100% اینم یادم رفته بود، یکی دیگه از تیرکمونای باحال واشتی بازیه که به نظر من که بهترینش میزنه که، ولی خب داشتنش بدک نیست. و چیز خاص دیگه یه دونه این اینه، ایول اینم میریم تست میکنیم حتما. و واو 2 تا اسکیل خیلی خفن دیگه داریم روی چیزمون که اینا رو من حتی ندیده بودم حقیقتا، اینا شاید تو آپدیت های جدید اومده باشه. حتما الان میریم یه سری بهشون میزنیم اگر پولم برسه همه رو بخرم که فکر کنم نمیرسه. چقدر میخوام؟ نزدیک 1000 خورده ای. خب چرا که نه، همین الان پدر همشون در میاریم. کریتیکال دمیج خوبه، مل رزिस्टنس رو نمیخوام. پویزن بیلد اپ خوبه، کریتیکال دمیج باشه، پویزن دمیج نمیخوام. فایر دمیج هم بدک نیست، استلس اصلا نمیخوام، ولی دمیج اصلا نمیخوام. پویزن بیلد اپ باشه، سرعت باشه، استلس رو اصلا نمیخوام. رزिस्टنس که اصلا هیچی، مزخرفن. اساسینیشن هم بی‌معنیه. بلاک هم که اصلا اهلش نیستم. در رزिस्टنس هم که هیچی، هدشات دمیج بدک نبود ولی خب فروختمش، مشکلی نداره. اوی رزिस्टنس هم نمیخوام. پویزن بیلد اپ هم چیز جالبی نیست، اینم میفروشیم. فکر کنم 2000 تا بیشتر لازم نداشتیم، درست بچه‌ها؟
تا 2000 تا مرز 2000 تا میفروشیم دیگه. حالا تا باید ببینیم چی میشه دیگه. اینا فکر کنم کریتیکال چانسه. آره اینا چیز خوبیه، بسیار چیز خوبیه، بسیار چیز خوبیه. این چیه؟ این قدرتش. بعد ویت هم دیگه فکر نمی‌کنم به درد بخوره دیگه در حال حاضر تو ماکس لول خودمون. و ویتا رو هم میدیم بره. 40 تا هر کدوم میارزه. خب پول خیلی خوبیه. پویزن دمیج. برو ببینم. بری کارت. برو. خیلی دوست دارم برام اون اسکیلا رو ببینم. اسکینا رو برای همین خیلی چیزم. ایگر تو ترایشونم. متوجهین؟ و برای همین گفتم اول اینا همه رو بفروشیم که خب این چیه؟ اینا بچه‌ها این اصلا معمولی این معمولیت که اصلا بدین بره اصلا به درد نمیخوره. باز اینا دیگه یه چیزی. خیلی خوب این بزرگا باشه اینا به درد میخوره. اینم 2 تاست حقیقتا لازمش ندارم. این ترید گودار هم همه رو بفروش بره. یه پولی هم از این میاد. فکر میکنم دیگه به حد نصاب کافی برسیم. این ماهی‌ها رو دیدین چقدر پول خوبی داره. بریم تو قسمت بانک و بعد اینا رو بخریم. امیدوارم که کفایت کنه. چقدر خوشگل. کفایت کامل کرد. 3-4 تا دیگه حقیقتا میخوام بفروشم که پول داشته باشم. 1000 تایی شاید لازم شد. خدا رو چه دیدید. این چیه؟ این انویژن ارنایت مزخرفه. این چیز خیلی عالیه. اینم چیز خوبی نیست. اون دست شما در بریم اسکین جدیدمون رو چک کنیم روی کشتی ها. یه دوری باش بزنیم و بعد میریم ماموریت رو شروع میکنیم. خیلی عجله هم نکنیم. یه ذره حال کنیم دیگه. قسمت آخره. فکر نمی‌کنم 5-6 قسمت بیشتر دیگه مونده باشه نهایتا. تا اگه ویلند رو بخوایم بریم. هنوز نمیدونم ویلند رو همراه با هم بریم یا نه. ولی خب حالا مشخص میشه. خیلی خب سی شاپ کن. همونطور که میبینید اسکرین جدید اومد. یکیش ایسو هوله. این احتمالاً طلاییش میکنه نه. و بعد این چیه؟ ایسو 3. به چه قرمز نازیه. این چی؟ نیفلهایم هیچی. نیفلهایم چه شکلی هست اصلا؟ حالا ما فعلا ایسو رو میریم. خب بعد نیفلهایم رو میریم. این چیه؟ ایسو. اوه. این چی؟ ایسو. خیلی خب الان ایسو این دیگه هم. ایسو. خیلی خب بریم یه سر بزنیم. به قایقمون. چه رد و برق خوشگلی. اگه یه ذره چیزی دوست داشته باشین حرف ندارم. یه ذره میستیکال دوست داشته باشین. سپراش هم بعد اگه نیست. این سپرا میدونین دیگه بچه. بعد که پیاده بشن بچه‌ها ازشون استفاده کنم. ولی عاشق چیزش شدن. اون پرچمه شدن. پرچمه انگار اصلا مال منه. برای من ساخته شده. هم رنگ شنل همه دقیقا. یه ذره بریم جلوتر و اون چیزشو باز کنیم ببینیم. خیلی دوست دارم قرمزیشو ببینم. احتمالاً از بعد این چیزو عوضش میکنم. چی میگن؟ خیلی خب سیل باز کنیم چه شکلیه. به خودشه. خیلی خب دور بزن بریم اونجا. بهترین کار اینه که چون دور زدن طول میکشه و الان تو PS5 سریع یه دونه فست اول میزنیم. 5 ثانیه بعد سر جا مونیم. کشیمون سر جاشه و بعد میریم استایل بعدی میزنیم. نیفلهایم بود درسته اگه اشتباه نکنم. این که خیلی خوشگل بود. از اون چیزش خیلی خوشم اومد. از اون چیه اون پارچه‌ای که واسه میشه اسمش یادم رفته. و احتمال 97% اونا دیگه میذارم. هرچند با بدنه یه چیز من سبک استایل خاصم همونه. ولی این نیفلهایم هم یه چک بکنم ببینم چه شکلیه. من تنها مشکل که با اون دارم یه ذره سپرشه که اون ریندر استایله که خب حالا بعد نیفلهایم رو ببینیم چه شکلیه. خب تنش که قرمز میشه خیلی خوشگله. فقط یه ذره رنگش قرمزه یه جوریه. اینم که یه دونه گاو قرمزه به نظر خیلی خفنه. نیفلهایم شیلد به نظر خیلی خوشگل میاد. واویلا حاجی این که خیلی خفنه. که خیلی خفنه. حرام بریم اینو چکش بکنیم. بعد میام استایل خودمون رو میزنیم روش. برو بریم. یا خدا استایل رو ببین حاجی. انگار از تو خود جهنم در اومده. اول فصل یه دونه چیزه گاو آتیشیه. این بغلاش هم آتیشه. سپراش چه شکلیه؟ سپراش خیلی برام مهمه. سپراش هم قرمزه. چیز نازیه. خود اون پارچش هم به نظر مشکی قرمز دیگه. خیلی چیز خاصی نیست حقیقتا. اون قرمزه رو خیلی دوست داشتم چک کنم. خیلی خوب این هم جذاب بود. نشونتون هم دادم که ببینید لول 6 چه چیزایی بهتون اضافه میشه. بعدک نبود یه سری بزنیم بهش. استایل شخصی خودمون رو بندازیم روش و بریم سراغ بقیه داستان.
اول از همه میایم روی هل هم که نبود، ریندر کلن بود، بله 100 البته. و اینو من حقیقتا دوست دارم اینو بزنم دیگه، از این خیلی به نظرم خوشگل‌تره. اینا قشنگه ولی این یه چیز دیگه است حقیقتا. احتمالاً امیدوارم که خوبم بشه. بعد شیلد هم این یارو چون یکم کلش قرمزه بدک نیست باشه، حالا اجازه میدم فعلا همون باشه. و از کنم خدمتتون ریندر رو میذارم اینجا، ریندر یا ریندر درسته میدونم تلفظشو، تا حالا نرفتم چک کنم. و این استایل خوبی به نظر میاد، استایل خوبی به نظر میاد. آره چرا Enough for today. I must take my leave. سولان. خیلی خوب Until next we meet. این هم استایل جدید کشتیمون که خب قرمز رنگ هم شد مثل خودمون شد با حال مشتی. بریم سراغ باقی داستان دیگه، خیلی لفتش ندیم. چقدر طول کشید؟ یه چیز باشه 10 دقیقه گشت زدیم دیگه، چیز بعدی نیست. یه سری آپشن‌های جدید هم دیدیم، یه باف هم بزنیم حتما. چویه بابا چطوری تو؟ Look at you, Chewie. فدات بشم. اوکی بسیم زدی رو چه قاطی بود. خب اول از همه فیست رو میزنیم. همونطور که میبینید 3 تا رنج دمیج میده، 50 تا خون میده، 3 تا زره میده، 15 تا اساسینشن دمیج و 3 تا هم مل دمیج که خب خیلی چیز خوب و خفن و به درد بخوریه، عالی میشه. حتما بین بافر رو بزنید بچه‌ها، خیلی تاثیر داره واقعا، جلو میندازنتون 20 درصد فکر می‌کنم، مخصوصا توی منطقه‌های سخت که میریم. خیلی داستان هایتم و کله خوک آورده افتاد. و این بافر هر از گاهی بزنید. واقعا یه ذره وضع مالی خراب شد ولی بازم بخوام اون رو میفروشم دیگه نمیخوره چون دیگه 3 تانک کامله. نوش به عالی شد. یه چیز دیگه هم خوب شد، اومدیم اینجا یادم اومد یکی از منطقه‌ای که رفتیم همون منطقه اسکس دندیه بابا چجوری. همونطور که می‌بینید یه مسیج اومده، یه دونه تیرکمون اینجاست که خب مارک آف الن فکر کنم درست اسمش خوب یادم نمیاد. و اینو بریستان برامون فرستاده که بعد گفته که یه دونه چیز برات فرستادم، یه دونه کمان برات فرستادم که بعد اگه بخواید برش می‌دارید طبیعتاً که خب می‌خواید دیگه نه صداقته. آرک آف الن که اصلا خیلی خوبی هم هست، بعدم نیست یه نشونتون بدمش. 2 تا تیرکمون گرفتیم دیگه، جذاب شده این قسمت. آرک آف الن از مدل هانتر بوهاست و هر ضربه یه موفقیت آمیزی که بزنید ابیلیتی دمیجتون رو افزایش میده. و یه دونه هم چیز بود دیگه، اون که دیگه چی بود؟ آها The Mark of Soul بود که خب از مدل پدراتور هاست و هر وقت که خونتون کم شه ابیلیتی دمیجتون رو زیاد میکنه که برای لیول‌های پایین به نظرم خیلی چیز خوب مشتی هم هست. خیلی خوب، دیتابیس هم یه آف بکنیم دیگه، هیچ چی توی چیزمون نباشه و بعد بریم سراغ باقی داستان همراه با رندی جان. واسه اون کسایی هم که دوست دارن با رندوی دوست بشن و ازدواج طور کنند، رسمشو بگم، این مأموریت اجازه بدید یکم دیگه بگذره و بعد بهتون میگم تو چه نقطه‌ای شروعش بکنید. I want to see the Alliance map. خیلی خوب، این از این. همونطور که می‌بینید دیگه همه جا کامل شده، فقط 2 تا منطقه مونده. یکی خب همونطور که می‌بینید وینچستر همتون شهر، حالا نمیدونم داشتی یا نه، خب درست خاطر نیست. و یه دونه ویلند که فعلا قرار وینچستر رو بگیم. پس Hytham received a message from Winchester, from someone calling himself a poor fellow soldier of Christ. Your hidden ally. Very interesting. More targets, I assume. Yes. So what do you think? Could it be a trap? As a West Saxon stronghold, Winchester will be a rather unwelcome place for you. But that is nothing you cannot handle. If you go, do not go boldly. حتما برو بریم. بزن خنجرم این وسط. Treachery pledged Winchester. I will make my way to Winchester. The letter asked me to meet a man in white at a house of God, and then recite this phrase. When pride cometh, then cometh shame. But with the lowly cometh wisdom. A passage from their holy book, I believe. Interesting. Go with care. این یه چیزی بود که رفرنسی بود که قبلا هم باهاش آشنا شده بودیم و اینجوری. خیلی خب بریم توی نقشه‌مون فهم کنم بعد آره دیگه فست ترول کنیم دیگه، فاصله هم که خیلی زیاده و بعد از اینجا ادامه بدیم باقی داستان. چند تایم گذشت؟ فکر کنم 21 دقیقه. الان 35 دقیقه شب بچه‌ها. 21 دقیقه شروع کردم، یعنی تا مثلا 19 دقیقه سیف کاملا که تو یک ویدیو بریم تا جایی که بشه داستان بریم جلو که اینجا رو هم اگر شد. خیلی خوب، این از شهر جذاب وینچستر بچه‌ها که خب همونطور که می‌بینید منطقه مثلا به روستری نسبت به بقیه جاها
و فکر کنم ماموریت‌های باحالی هم توش هست. حالا درست خاطرم نیست کدوماست، ولی دو سه تا، یه دونه فکر کنم ماموریت فری خیلی جذاب اینجا هست که من خیلی دوستش داشتم و اگر اشتباه نکنم همینجا میتونید گیرش بیاید. خیلی خوب، منطقی که میتونیم بپریم یکی اون جلوه که خب قبلش اجازه بدید من یه سونن بچرخم دور و بر ببینم اوضاع چقدر. خیلی خوب، بعد بریم داخل. خب پس بنابراین این یکی رو بپریم بهتره. پس این یکی رو بپریم. یا خدا یا خدا. اوفی واقعا ترسناک. خیلی خوب، بریم داخل. حالا نمیدونم درش اینجا بود. نه درش اونجاست. بله درش اینجاست. بریم که رفتیم. انجام این داخل طبیعتاً. سلام علیکم. شهر در بیاریم. سلام پدر. A Dane treads the cobbles of God's house. In search of Christ's redemption, I hope. Your Christ can wait his turn. It is you I've come to see. Is that so? When pride cometh, then cometh shame. But with the lowly cometh wisdom. You know these words, and you know why I speak them. I do, but I am not yet satisfied that you are the one for the task ahead. As Jesus said unto Thomas, I am the way, the truth, and the life. Speak the deeds of Christ in order. Only then will you cometh unto my Lord. خب رفقا گل، اگر قدرت کلامتون بالا باشه میتونید اینجا خیلی راحت این قضیه رو رد کنید. اگر نه باید برید همینجا بگیرید 3-4 تا نامه رو بخونید و بعد بیایید و بهش بگید که مثلا از این قرار روز. Why deny the pleadings of an unwashed pagan who aches to know God? Take me as I am, and I will do your Lord's bidding. How great is the burden of learning for one so unworthy. But I see that no amount of instruction in the Lord's words will save your soul. Come. به همین راضی. خیلی خوب، برو که رفتیم پشت سرتم. فکر کنم بریم طبقه بالا. آره الان درست فکر کردم. و طبقه بالا و یک شخص بسیار Who am I to meet, priest? I cannot stand waiting in silence. Shh. Even a fool, when he keeps silent, is considered wise. Wow. Yet men become wise by speaking with other men. They grow foolish when keeping to silence. Wow. Hush. دو تا فرهنگ offends مختلف. God's ears. We're here. سلام علیکم. May Christ, whose terror scares away the foul thrones, make with me a strong covenant. Was God's lesson instructive? خدای تو از مرگ میترسه همونطور که مال من میترسه. داستان خیلی جذابی بود. یا تو قدرت خیلی خوبی برای داستان‌های دراماتیک گفتن داری. I learned that my gods and yours inspire tales of equal amusement. They make me howl with laughter. A dull answer, but a battle-blunted axe may yet be sharpened. Do all the priests in Winchester have this same skill for drama? شاه threat. You risk your life, Alfred King. I have invited you here to speak on equal terms. Do the Dane laws of hospitality not apply in Wessex? You gifted my Jarl to that whelp from the Order of Ancients, the warrior Fulke. Fulke was an enemy of Wessex, but it seems someone has already removed her threat from my lands. If you did not hear it was me, you have now. Impressive. The Order of Ancients has surely been crippled by her loss. How much do you know of this order? Only this and little more. This letter, signed by one who calls himself a poor fellow soldier of Christ, warns of a plot against my life. The gallows, the quill, the Sikhs. 3 men eager to kill you. 2 now. The Bishop Aelfirth is dead. He was the Sikhs, so far as I can tell. And a humble servant of your god. That must sting. Still, his death has strengthened Christian fellowship in Winchester. I pray the deaths of his colleagues will do the same.
خدای تو به اندازه کافی قوی نیست. چرا به من اعتماد میکنی؟ باید اجازه بدم که اعضای اردر تو رو رتته کنن. You have faced warriors like me many times before, and many times you have lost or been cheated. Why trust me now? I have men in London and Jorvik. Men who send me reports on the rise and fall of the tides of war. Not long ago, men and women of some influence were murdered in those places. In oddly specific circumstances. When I received this letter from our poor fellow soldier, it did not take long to work out why. I don't know your motive, nor what you hope to gain. All I ask is that you finish the work you have begun, before these fallen souls infest England further. عجب. I should let the Order kill you. It would speed our conquest of England. You may remove the organs of state. The cancer will remain. Then promise me a reward I can sing about. A healthy king's weight in silver. Very well. As much as you can carry. This morning, my reeve, Goodwin, was not at his post. A man you trust. Goodwin was following the clues given in this letter when he disappeared. Where was he last seen? At his house, by the west gate. You may find something there. خیلی خوب. Eivor, compose yourself while you are my guest. My city is not a battlefield. Not yet, great king, but the day will come. come. خب رفقای گل گلاب، چند تا نکته است بهتون بگم. همونطور که می‌بینید چند تا نشونه از اعضای اردر گرفتیم و آلفرد داره میگه که منم بهشون اعتماد ندارم، همونطور که دیدید، و حتی خودش شک داره به اینکه نزدیکانش هم اعضای اون اردر باشن که حتی قصد کشتنش رو هم داشتن، که شخصی به نام Good Soldier Fellow Soldier of چی سرباز بدبخت بیچاره مسیح و داره بهشون کمک میکنه که قبلا به ایور هم کمک کرده بود. خیلی خب 190 متر بعد بریم جلوتر. همونطور که دیدید بچه‌ها این بخش خب چون شاه آلفرد بود شاید یکم کی بود؟ کجا میرین؟ بیاین اینجا. چرا با اینا گفت صبر کنیم میخوام باتون صحبت کنم؟ ما میریم دنبالشون ببینیم چی میشه دیگه. همونطور که گفتم چون شاه آلفرد بچه‌ها چیزه خب آیا میتونم از اینجا That Selwyn's got some stones on him arresting Alfred's man. Who rules in Winchester anyway? Is Alfred king? Gone. Guards sniffing around. So where would they have taken him? خب اینو میزنیم اول از همه. این خروسا رو مراقب باشین، خیلی قسم‌آلود و قاطی ان. بنابراین اینا رو که زدیم خیلی خوب عالی شد. اونجا یه چیز آبی میزنه، چیه داستانش؟ Someone disagrees with Alfred educating the people of Winchester. عجب. بریم این سمت توی خونه و بگردیم ببینیم چی پیدا میکنیم. یه چیز اینجا چیه داستانش؟ Papers thrown in the fire. Goodwin covering his tracks. Other guards destroying evidence. واقعا کدوم؟ خب بریم تعقیب بالا. اینجا هم چیز آبیه. چیه؟ Broken bowls, food scattered. They took him by force. خب. There must be a garrison in the city. A violent struggle with the guards. They must have taken him to Winchester's garrison. یه ذره بعد این جلوتر هم که دیدی یه ذره آمار داریم میگیریم و اینا هم بهتون نشون بدم بچه‌ها تو قسمت اجزای اردر تنها کسایی که موندن همین سمت دیگه. خب اینو که کامل کنیم یک شخص فهم کنم ریک رو پیدا میکنیم و بعد فولکر که خب رتته کردیم. این 2-3-4 نفر دیگه هم هستن که باز در آینده حتما به سراغشون میریم، احتمالاً توی یه قسمت جداگانه، و در آخر فادر رو پیدا خواهیم کرد که عرض کنم خدمتتون یه جورایی میشه گفت پایان کلی داستان اصلی بازیه، چون همونطور که میدونید تو سریای جدید یه بخشی مال خب داستان خط داستان ونیلاست و یه بخشیش هم عرض کنم خدمتتون که مال اعضای اردر یا اون که اودیسی چی بود یادم رفته. خب اینا بعد بریم داخل طبیعتا. بریم بالا که رفتیم.
بیا اینجا. خداحافظ. اینو هم بزن. چرا که نه؟ خداحافظ. تیرم کم دارم بچه‌ها حقیقتا و حواسم باید خیلی جمع باشه. اوکی خداحافظ. جونم چه حالی داد. خوش موقع زدمش. و اصلا این گوشه کنار یواشکی بریم جلو. بعد در ضمن من این چیزی رو یادم رفته، این قدرتی کمانای آنتربو که فوق العاده ترین قدرتی کمان هاست که اگر مثلا بعضی وقتا نمیتونید هدشات بزنید R1 میزنید، 2 تا تیر رو همزمان میکوبه تو کله طرف. خیلی جذاب، خیلی خفن. یه نفرم اون وسط اونجا به نظر زندانیه. آره فکر کنم زندانی چیزی هستن. یا حتی مثلا نگاه کن این یارو خیلی قویه. خب فکر میکنم حتی اینم تا نزدیکای فول دمیج بتونیم بزنیم. حالا فعلا نمیزنیمش، در آینده ببینیم چی میشه. شاید اصلا نیاز به درگیری نشد. بریم جلو ببینیم چه جوری میشه. گودوینه میتونیم نجاتش بدیم یه جوری شده. از این اودین سایتمون هم هر از گاهی استفاده کنیم یه وقت داستان نشه. خب یه چرخی بزنم چون به نظر از اینجا که نمیشه رفت تو. آره دقیقاً باید از در ورودی برم تو. پس بنابراین بپریم پایین. بعد کسی هست که ما رو ببینه؟ صد البته که هست، چرا نباشه. اینو کجا میخواد بیاد؟ ها کجا میخواد بره؟ همونجا وایسادی. خب جیش میخوای بکنی؟ به نظر شبیه اینه که میخوای جیش بکنی. آخ برو. خب چی؟ الان فاز چیه اونجا برای من میدی؟ گم شو دیگه. برو گم شو یه گوشه بشین. خیلی خوب. اصلا اینجا میپریم پایین. خب ما رو میبینن دیگه نه؟ صد البته. چیکار کنیم؟ خب یه کار خیلی جذاب میکنیم. این یارو رو که قرار بود بزنیم. خب هرچند که از اینجا هیدشو ندارم ولی خب نخورد. این روش اینور میکنه. اگه هدشو بتونم بزنم فکر کنم شاید بشه وان شاتش کرد. حالا ولش کن. بخیر. این رو اسکله که میاد اینجا رو من بعد یه جوری کلکشو بکنم هر جور شده. چه جوری؟ اینجوری. بشه اینجا بچه. خیلی این از این هم زدی. آخ دستم خورد به آریک. دیدمون. خداحافظ. آخی بزن ببینم. اینجا بابا چی میگی تو؟ خب تو همونجا بمون. اینو من رتته کنم. این از پشت. اوکی. سلام علیکم. احوال شما؟ آتیشم که گرفت. از پشت. اینو از پشتم بچه میچی بزنش. اینجوری نکنم. اینجوری میزنش و خیلی پخ میریزم این داستان ها. اینجوری بریم پشتشون و رتتش کنیم. خیلی بلو نزنی هیچی نمیتونه بلو بزنی. اقصا کجا داری میری؟ آخه گم شد ببینم بابا انتر. خداحافظ. خیلی خوب اینا رو زدیم. تو هم میخوای؟ یه جا خاله ناناز. یه دونه تو کلش، یه دونه دفاعشو میشکنیم و خداحافظ. این هم هستی. برو بریم سراغ باقیش و ببینیم تا کجایی داشتم میتونیم بریم. صدای من یکی دید ما رو فکر کنم. اشکال نداره. خیلی خوب براتون. یا الله. سلام رفقای گل گلاب. چطوری شما؟ یا الله. این هم از این. بعد بریم توی یا بالا؟ بعد بریم اونجا. خب میریم همونجا. بپریم هر یا بالا. بزن تو تیراتو بزن. من میام. میرسم خدمتت. حتما میرسم خدمتت. رپر بالاتر. خیلی خورد دمش کم خودی خوب زد. یه بالاتر. رپر پایین. از اینجا فکر کنم میشه رفت پایین. بله که میشه. این از این. یا الله. سلام علیکم. حال شما چطور؟ خوب هستین انشاءالله. خانواده چطورن؟ خداحافظ. خیلی خوب. اینم بریم تو. نه اینجا میشه. یه توا بالاست درسته؟ یه توا بالاست که درست اومده بود. Thick walls and thicker guards. A place to keep a valuable man. ولی خب کسی اینجا نیست. فقط این نامه است. Reeve Selwyn ordered executions for petty theft and mudslinging. A husband and wife to be carried out soon. اوخی یکی میخوام بزنم. همونطور که دیدید گودوینه میخوام بزنم رتته کنم. بنابراین طبیعتا باید بریم بیرون. سونه با کجایی؟ به اینجا ببینم. کجا بریم؟ هنوز هم اینجاست. فکر کنم پایین ما ایناست. درسته؟
به نظر که پایینه. به نظر که پایین بیت. بیا پایین. بفرمایید اینجا دری بود قبلا هم بود. سلام عزیزم چطوری؟ خداحافظ. اوه طبقه پایین تره. آیا اینجا به پایین تر راه دارد؟ بعید میدانم طبیعتا. اینجاست چه زندانیه اینجا؟ ببینم. پاشو. A Dane in Winchester. These are strange times. گودوینی تو؟ King Alfred sent me, pleading from his bended knee to find someone. I know Alfred well enough to spot a bloody lie when I hear it. If he did send you, he was standing tall and proud. That he was, and you are the man I've come to find, Goodwin. Do you know why? If I had one guess, to find these heretics from the Order of Ancients and bury them so deep, even God would need a shovel. So where do we start digging? My research should help us. If they haven't burned it already, it'll be somewhere nearby. I will find your research. Now go before they find their wolf has fled his cage. برو سلامت. خیلی خوب. این از گودوین. Let's regroup beyond the walls. و اگه اشتباه نکنم باید داریم یکی رو نجات بدیم درسته؟ نه این کیه؟ داکیومنت باید پیدا کنیم. باید داریم داخل. اوکیه. یه دونه شکلی پیدا کردیم. حالا احتمالاً بازم ادامه داره دیگه. چند تا دیگه هم باید باشه. درسته؟ اینو دقیقه حالا با امید اینکه پیدا کنیم چیزی. آره یکی اینجاست. اینو هم برداریم. Goodwin's research against the Order of Ancients. خیلی خوب. اوکی شد. برو بریم از اینجا راه داره بریم بیرون. آره. وپر اینجا یه چرخی بزنیم ببینیم کجا بریم اونجا. آره خب فهم کنم بشه فست ترول کرد. آره فست ترول می‌کنیم سریعتر انجام میشه. بریم تو اون جای نزدیکتر هم بریم وسط اونها باز دوره درگیری میشه و فکر کنم نیم ساعت هم گذشت داره 33-4 دقیقه است اگه اشتباه نکنم. و بریم داستان ادامه بدیم چون این داستان وینچستر یه ذره طولانی هم هست اگر اشتباه نکنم هرچند که جذاب از لحاظ جنایی بودن و این داستانا. و پایین امیدواریم که نمیریم به امید خدا. بله نمادیم خوبه و بریم جلوتر ببینیم چی میشه. اینجا هم خیلی جذابه. اینجا خیلی بچه‌ها حالت چیزیه اساسین توریه. اگر هم رفتید تو منطقه دیدید همه از دستتون فرار میکنن آدم عادی رو سر صدا میکنن اینا بچه‌ها به خاطر اینه که منطقه که از شمالی‌ها میترسن. خب ببین اینجاست. I am grateful for your help. It is a brazen move to arrest Alfred's favorite reeve. This so-called order are nothing but defiled shit peddlers. Shit peddlers who have wormed their way into every crevasse of your country. They are dangerous. I didn't catch your name, did I? Eivor of the Raven Clan. Scourge of Mercia, if that name does not rattle some recognition. Well, Eivor, when our three heretics smolder on a heap of ash, we'll down a cup of ale together and share our distaste of Mercians like old friends. خب آلفرد باور داره که سیکس مرده و واتکن تل میاد در خصوص کویل چی میتونی بهم بگی؟ I found this nailed on a door. The quill wields words like a knife. A disputation of tutelage. Pretty chatter with poisoned intent. I will look into this more. Alfred believes at least one is dead. Your Bishop Aelfirth was the sixth. Bugger. Half of Winchester is in mourning for that nun-groper. The gallows. What do you know of him? Must be another reeve, I'm sure of it. Only we have the power to mete out justice, and this one would walk with cocksure righteousness. The gallows had you arrested, so he must command the law. Reeve Selwyn. Of course. That hedge pig has brought down laws like a hammer on Winchester, executing sinners on spurious charges in the square. Could it be another? He's the man. He's the only one who fits. End his terror, Eivor. حتما همینجوریش هم ازش خوشم نمیاد حتی از اسمی. خب اینجا بچه جایی هستش که خب یکی از اعضای اردر روشن میشه سلین هستش اگه اشتباه نکنم و یه ذره اساسین توری اینجا خیلی به نظرم کلا وینچستر برمیگرده به اون چیز اصلی اساسینی. خب چرا دارم اینوری میرم 168 میشه به اون برای
اون مرتبه اینجا بچه یه جای خیلی چیزیه دیگه، میدونید دیگه توی یکی که از اصلا اینجاست که اصلا خیلی مهمی هم هست، یاد میدونم که مهمه، درست نمیدونم کدومه ولی میدونم یکی از مهمه و خیلی قویه بود تو هر شاخه‌ای که حالا بوده. خیلی خب یه ذره بریم جلوتر توی اسکوئر فکر کنم یه کسی رو باید بزنیم رتته کنیم که خب طبیعتاً بعد اساسینش کنیم که خب تلاش داریم که همین کارو هم بکنیم و واقعا میگم دیگه برمیگرده به اون چیز قدیمیش. کاتسین اساسین 1 حدودا. این اومد. Good people of Winchester, open your eyes. See how Alfred's lofty ideals are weighed down in this mire of human effluence. These prisoners before you do not live by Alfred's laws. They live above them. They wallow in shit, only guided by their own perversity. Hubert here, his wits addled by ale, spoke false of Bishop Aelfirth, our pious servant of Winchester, who even now lies cold in his grave shroud. Aelfirth was no man of God. He'll burn for his sins. چه صفت Your wife is a baying shrew, Hubert. Is there a man here who has not supped rancid mead from her cup? When will your work be done, Selwyn? When all of Winchester falls to your justice? چی شد؟ یه پیامش دادم آدم بردنش چه استقلالیه اینجا وزیر. Winchester has passed judgment, Hubert. May God have mercy on your cankerous soul. خب رفقای گل گلاب، اینجا اگه عجله کنید میتونید که شوهره رو نجات بدید. عذرخواهی میکنم نمیتونید. نمیدونم چرا احساس میکنم میتونید. چرا اینجوری اسم میکنم؟ شاید یه صحنه دیگه بوده. خب زن رو هم بچه خب رتته میکنن اگر نجومید. خب بنابراین این تنابه رو میبینید، برید سمتش. از این میریم بالا بدونی که دیده بشیم طبیعتا. برو بالا، برو بالاتر، برو بالاتر، برو بالاتر. یکی دیگه. آی باری کلا. الان بهت میگم چه صافت عوضی. اصلا حالم به هم خورد ازت. Leona, you have been found guilty of harlotry and defamation. و در اینجا May God have mercy on your pockmarked soul. یا خدا. برو بریم. جونه. این دیگه اساسین. کیف کردم. کیف کردم. خیلی حالت. دقیقا برگشتیم اساسین 1. Perverter of justice. Who dares execute the king's noose? It is not in Alfred's name that you carry out your work. You are the Order's executioner. You peer through the veil, but you do not see clearly. Alfred's laws are a slave's fever dream. He offers shit-soaked beggars a seat at his table, where the meek devour the strong. Who best to judge the fate of the wretched many, if not the strong and worthy few? To protect your people, you must sheathe your hand in an iron glove. You grind your heels into the backs of freedmen, not those who deserve it. The Order condemns all men to pain. For all men are but a shadow of the perfection we should know. The perfection of the ancient ones. Okay. شرمنده. You are only a man, Reed. One dead branch on a fast-dying tree. حقته. چه صافته هست. برو به درک. مدال شوهر داریم. خداحافظ. به درد نخور. خیلی خوب. از اونجایی که تو جای جالبی نیستیم میزنیم اینا
رتته میکنیم طبیعتا. خداحافظ. این که رفت. بشین ببینم بابا. بشین ببینم بپر بالا. آخه بشین ببینم. بشین. سرصدا میکنین اینا. خیلی دارین سرصدا میکنین اینا. خب یه دونه تبر پرتون گذاشت واسه خیلی متشکرم. اینا رو بنداز کنار. اینو استامپش میکنیم. سونن چیز چوی بابا بیام یه ذره به کمک نیازم. اونو فعلا برام نگرد و بعد من برمیگردم میام سراغش. من اینا رو یه ذره رتته کنم. دوباره یکی دیگه. بشین ببینم بابا. خوبه آتیشی هم شدیم. عالی شد. خداحافظ. آتی توه. چوی بابا چیکار کردی اون یارو رو؟ خوردیش؟ قورتش دادی؟ بشین ببین بابا. بشین. دمش گرم. چوی قورت داد یارو. بنده رو. چوی خفن شده. این زن است که نجاتش دادیم. Selwyn's bloodlust will doom us all. Selwyn is dead. His lies poisoned everyone against us, and for what? Some only care for their own power and position. I'm sorry I could not save your husband. My son is not an orphan today. You did more than enough. فدا بشه. خیلی خوب. این از این بریم سراغ قسمت بعدی که فکر کنم بریم با گودوین صحبت کنیم. آره میتونیم فست ترول کنیم. 150 متر مونده و آره دقیقا فست ترول میشم دقیقا تو دل طرفه. میریم اونجا و خوبه وقتم داریم یه 20 دقیقه تا جایی که میتونیم این قسمت رو بریم جلو. همونطور که گفتم یه ذره طولانیه این وینچستر و احتمالاً 2 ساعت و 2 ساعت و 20 دقیقه گیم پلی راحت داشته باشه. خیلی خوب بپر پایین کدوم سمتی وپریم که میتونیم بپریم. واسه یه سونن بزنم که مطمئن شم دیگه. بعد بریم دقیقاً داخل. خب بنابراین میپریم مثل دفعه قبلی اونجا هم یه دونه چیزی نه بپرم اینجا. آخ تموم شدیم. خیلی خوب زنده ایم. خدا رو شکر عالی شد. برو بریم. The cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Does Magister Batter not teach you the scriptures? Magister Batter is a horse's dangles. And here is the axe I used to swat a fly. You have ventured from your burrow. And you have plunged my city into chaos. I had hoped you would use the lessons of your subtler gods. We have no subtle gods. If the gallows is truly dead, perhaps we can allow cautious revelry? من کاری کردم که خودت گفته بودی خودت انجامش بده. من جایزمو میگیرم و میرم. It may be I should take my Dane guild now. Leave you to the snakes that remain. حرفی گفتن نداری؟ Forgive my outburst. God sowed in me a passion, but English prose is an instrument long out of tune. We all want better for our people, don't we, Eivor? Yours and ours. دقیقا. The quill remains. What do we know? The decay of learning has been gentle in Wessex. We enjoy the office of wise men, but we have neglected the study of wisdom. The quill preys on this lapse. Did you discover more from the writings I found? I did. The quill is calling the children of Winchester to arms. Now we know why so many children scurry through the streets, feral and untutored. I can talk to some, see where they lead me. Good. Find me at the alehouse when you're done. And try not to scare the piss from any of them. We Norse are the monsters of your Saxon mother's bedtime tales. I promise nothing. آفرید اخ کردارم جال نکرد. خیلی I see you, child. Come. The bad Reeve, Selwyn. I saw you punish him in the square. He hurt many people. Yes. He hurt my mother to death. آخه Then took her good luck charm. Perhaps you found it? A little carved tree. It is all I have to remember her by. میتونیم بهش پول بدیم میتونیم بهش ندیم. Such a sad story. Take this. Perhaps it will keep you off the streets and out of trouble. آخه For me? Oh, thank you. یه چیز بخور. Spry, little mouse. Will you lead me to your quill? عجب ایور فکر کرد که آها فهمیدی چی شد؟
به این پول داد. خب و این الان داره همچین میره سمت رئیسش، همین کویلی که دنبالشیم و ما اگر بتونیم دنبالش کنیم گویا یه خبرایی میشه. خب چی شده؟ Stop struggling and give back that apple. Apple? I didn't struggle nothing. چی میگی تو چی شد؟ من اینجا داشتم رعایت میشدم که Stealing apples, eh? Fruit don't feed a grown boy. Do you have any chicken? چی I do not. But maybe you can tell me what you know of the quill. The quill? God blimey, you're brave. Find Alwyn and Wigbert. They see everything. عجب. خب کجا بریم؟ دنبال این؟ نه میگه با از بچه ها بپرس. خب بچه ها این پایین هم داره بریم سراغش. این کیه؟ همین بچه دیگه است. چی شد؟ آتیش زدم. Winchester ablaze. Roly poly mutton man, you can't catch me! God help me. I'd rather be shoveling dung in Malvern again. عجب. خیلی خوب بریم سراغ اینا. خب همونطور که می‌بینید با چیزا باید صحبت کنیم. دختره توی چیز نوشته. طبعا میریم همون سمت. کجا رفت؟ یه سونه بده ببینم. اون ور. برو بریم. اون هنوز راه دراز. برو کلا. برو ماشاءالله. فکر می‌کنم از این دیوارا باید بپریم پایین، نه؟ یه ذره دورتر از اون چیزی بود که به نظر میاد. فعلا نمی‌پریم، بریم جلوتر. میشه این پایینه. خوب که نپرید. یا خدا. سلام. درگار. You again? You should mind your own beeswax. Alwyn, is it? You wield fire like the flaming Jotnar. It was burning when I found it. Hot days like this, things just go whoosh. Well? چی شد؟ Oi! Wigbert! You great moon calf! چی شد؟ اوه. Hand it over, Alwyn. We saw your little shadow take it. What are you looking at? چه گلدرونه. خب اینجا میتونیم بزنیم ردتشون کنیم، میتونیم پول بدیم بهشون و میتونیم بترسونیمشون به قدرت کلام. Turn around, walk away, and you keep your insides inside. All right. No harm meant. Stay out of trouble, you grub mite. همین راحت. اگه دوست دارید اینجوری قدرت کلامتون بره بالا بچه‌ها، میتونید اون ویدیویی که درست کردم برای گفتگوهای رمزآلود و اینا اونو برید ببینید. That showed them. Trouble seems to follow you. And I wriggle out of it like a slippery eel. Why are you following me? تو چی دزدیدی؟ I'm looking for Quill. What are you up to? I'm looking for the quill, so I'm asking you, his little worker bees. Us? Working for the quill? Shows what you know. Is that so? Those were the quill's meat mops, and you sent them scurrying off with their tails between their legs. It sounds like you owe me your life. This one's brave and strong. Might be able to help us. So you're not working for the quill? We steal to stay alive and out of the quill's clutches. But you know where I can find him. They come up from the sewers like rats. Go on, give him what you took. Maybe he can save us. چی؟ چیه؟ کلید. Good luck, Dane. Try not to get maimed and all that. باشه عزیزم. دمتون گرم بچه‌ها. یه آمار خوبی بهمون دادن. همونطور که می‌بینید اوردر بعدی رو هم پیدا کردیم که هم کویل باشه که اسمش هم هیلداست و میتونیم بریم سراغش بزنیم رتتش کنیم و خب فکر کنم 10 دقیقه هم تو همین کافی باشه واسه زدن در رتته کردنش. حالا اگه نهایتاً احساس کردم داره زیادی طول می‌کشه وسطش یه استاپ کوچولو میزنم و بعد میریم یه ست میزنیم. خب از اینجا بریم داخل اگه درست خاطرم باشه. بله خودشه. بریم جلوتر ببینیم چی میشه. اوه یه عالمه صحبت هست. خب اینو باید بکشیم عقب طبیعتاً. از اون زیر باید بریم تو که خب همین کارو هم خواهیم کرد. بریم تو و بعد یه سش دشمن آدمای مختلف
بریم ورتا ببینیم چی میشه. دشمن اینجا. از کدوم باید بریم اینجا؟ از این که پیدا کردم. بشین نبینتم. این رو از این آتیشی هست. این خیلی بچه رو نرون حقیقتا. بشین اینجا. من که نمیبینتمون. عالی شد. سلام عزیزم. تو هم بیا بشین اینجا. برو اون دنیا. خداحافظ. عالی تر شد. نفر دیگر اینجاست. اینو هم یواشکی بریم بزنیم. اینو تو دلش میذاریمش اینجا. میفرستیمش اون دنیا. خداحافظ. خب اینم از این. میریم جلوتر. خب وپر پایین. ای جون. سیب. آخ لومون داد. Now, Elwyn. Few have the wit that you and I possess. Most see the world in simpler terms, where we are the weaker sex. A broodmare who preys on innocence, and you brag about strength. How little you know. Defend your mistress! ریختن سرمون. بله. کیه؟ این از این چیزاست. یا خدا. دفاع. خیلی خوب شد نخور. اول اینا باید تته کنیم بچه‌ها هر چه سریع‌تر تا جایی که میتونیم. اوکی. یه دونه کاور اینجا میگیرم. خب اینجا دیگه طرف نمیتونه بزنتمون و بعد طبیعتا اینا رو میزنم. حواسم به اینم باید باشه. زد دوباره. اشکال نداره. یه جاخال ناناس. یه چنفشی. یه کنار. تیم نخوریم. خوبه عالیه. اون تیراژ خیلی قویه. خیلی باشه. یه چنفشی دیگه. به این جلو. خداحافظ. یکیشون رفت. این آتیش گرفت. عالی شد. بزن تو کله کنچلش. خداحافظی کنه. شما ببینم. جونم. تیرش الان میاد. صداش داره میاد. خیلی خوب. اینو بگیر. واسه خودت. چه صافت. جا خالی ناز. چه آتیشی رو. به. یکی دیگه هم اینجاست بچه. حواسمون باید باشه. اینا یه فوکس افنانه میزنم. یکی تو مغزتو میزنم. یکی دیگه نخورد تو مغزش. بزن یکی دیگه. خیلی خوب. خدا وکیلی هدشات بریم. بزن استانتک. بزن اونجاش که نباید بزنی. کلش جونم. خب وایستا اینجا ببینم. فرار میکنی؟ تازه دارم میان دنبالت. کجا فرار میکنی تو؟ یا الله. سلام علیکم. چطوری؟ چه گولاخی هست اصلا دمیج نمیشه. چرا؟ جا خالی. چه جوری خوردون به جا خالی گفتم بابا. ایوار جا خالی. بشین کنار بچه انقدر صحبت نکن. اعصاب نکن. اعصاب بزرگتر تو خورد نکن. یکی دیگه هم که اینجاست. اینا رو چجوری بزنیم؟ بشین ببینم. گرفتمون. چی شد؟ برو کنار. اینو باید بزنم هرچی سریع‌تر. خدا یه جا خاله ناناس. میریم پشتش. چجوری منو گرفتی؟ که دست اینجا. چپ راست. نصف خونش رفت. یه جا خالی ناناس. بکش تو کلش. چه بولاخی هستی تو؟ من خفن در این دشمنی هستی که من تا حالا. یه جا خالی ناناس دیگه. گم چه ببینم. تو آتیش هم هستی. نیا کن پدرت میدارم میرم. برو گم شون داری. چه صافت بدرنم. دقیقا. اوفری. خیلی خوب. این هم از این. ادامه بدیم مسیر رو. بریم ببینیم یه رو پیدا میکنه یا نه. باید پیداش کنیم. دیدین بچه ما رو لو داده بود بچه. خب بچه من 5 دقیقه بیشتر فرصت ندارم قبل از اینکه بریم از این در تو. طبیعتا این سیو میزنم. پس یه لحظه صبر کنید. برو بریم. ادامه داستان. درواز کن. بریم سایت. اومدیم بیرون. خب she will be much harder to deal with if she flee to the bishop's house. به نظر رفته تو بیشاپ هست. جایی که فکر کنم یکی از ستای تینز هم هست.
اگر اشتباه نکنم آره همینجاست. از لباسی که من پوشیدم شنلشه یا چیشه ولی اینجاست. آره فکر می‌کنم شنلشه. از خاطر نیست شاید دستش باشه. 2 نفر دشمن اینجا هستن معمولا که خب طبیعتاً میریم ردتشون کنیم. الان اعصاب نداریم ما برای همین یه ذره قاطی برخورد میکنیم قاطعانه. بنابراین یه بار دیگه تو کله کچلش خالی میکنم. تو هم میخوای یه جلو اصلا تعارف نکن. برای همه هست به همه میرسه. یا الله سلام علیکم خداحافظی کن. نفر بعدی بشین ببینم بشین از خوش وای بارکلا. این دیگه مال منه بشین ببینم بابا. منو با سپرت بزنی من خودم سپر به دست عالمم. خداحافظ شما دنیا. یکی دیگه این ور بود. کی بود؟ یکی تو کاسه ماست خورده بود. بشین ببینم خداحافظی. خداحافظ کجا میری تو خداحافظ برو گم شما. نفر بعدی کیه؟ تویی؟ یه جلو. اوه چه غلطه. خیلی اجازه بده من اینجا باید قدرتی رو عوض بفرمایم. بشین ببینم بابا. خیلی اون چیزی که فکر میکردم نشد. طبیعتا یه ذره اجازه میدم که اول تیرم آتیش شه. یه دونه چیز عربلست اینجاست که خودیه رو زد. خب دمش گرم. خب کی میاد من یه آتیش روی اصلا بندازم. بیاین منو بزنید. خیلی خوب شد. بچرخ دیگه. از آرام کرد وقتی میخوای حرکت قشنگ بزنی اینجوری میشه. خداحافظ امیر. بذار ببینم چی شده. کی تو کاسه ماست خورده؟ کی؟ من به من بگین کی تو کاسه ماست خورده. بشین ببینم. اسلحه عوض. خیلی خوبه. یه جاخال بابا جاخال دادم. استامینم خالی بود. فهمیدم چرا هیچ مشکلی نیست. خداحافظ دوست عزیز. برو شما دنیا. یه دونه از این عرب لسته اونجا کجاست؟ از کجا داره تیر میزنه؟ اوکی سلام علیکم. یا الله دوباره یکی دیگه. یه جاخال ناناز از پشت تو قنبله مبارک. خداحافظ. خب تو دیگه میمیری احتمال زیاد. این عرب لسته کو واقعا رو نرومه. تو که بمیر دیگه. زنه هیلماس تو اینجا چیکار می‌کنی؟ چه صفت عوضی؟ تو بودی منو میزدی آره؟ تو بودی دیگه. برو اونم چه صفت به درد نخور. اسلام به درد نخور. خیلی خوب عالی شد. اما زدیم. این هم به سزای اعمالش رسید. زنی که بیشور از بچه‌های بیچاره سوء استفاده میکرد. خیلی خوب. Come, child. Whisper what you've learned, and Mother will give you a treat. Coward. Using children to spy and steal for your order. To educate them. Give me a child until he is 7, and I will give you the man. Or woman. What use are letters when a child can only write his name in pig shit? Or wisdom in a woman when she cannot wield it beyond her heart? I taught little Alwyn so much more. Saved her from a life less worthy. She will find enlightenment in the Order, just as I did. If I could save them all, I would. But you cannot. You have corrupted too many to save too few. My order is the only way forward. It can quench our thirst for knowledge. If only Alfred's slave faith is defeated. And what would you sacrifice for infinite knowledge? An immeasurable gift. Why refuse it?
not their innocence. جونه. به به به. A pity. Non requiescat in pace. برو درک. چه کفشای خوشگلی داریم. بوت هوات. چک مس. چک مایه آهنی تینز. یه بیبی. این هم از این. یک دیگه از اعضای مهم اردر رو هم زدیم Goodwin رتل said to کردیم. meet him at an alehouse nearby. و اگر یه نگاه کلی بندازیم اول اصلا که خب بعد بریم این سمت، ولی قبلش اجازه بدید بریم توی نقشه و بعد توی قسمت اوردر و همونطور که میبینید 2 نفر از زنیم رتته کردیم که خب یکیش هیلدا بود، یکیش هم سلین بود و یه دونه دیگه مونده که اینو باید بگردیم یه ذره دیگه داستانو بریم جلوتر و بعد بفهمیم که ریک کیه که خب همین کار هم خواهیم کرد اما در قسمت بعدی. و بهتر باشه که شاید این قسمت رو تموم کنیم و باقیش رو قسمت بعدی بسپاریم، ولی دوست ندارم تو این منطقه تموم شه. برنامه یه ذره میریم نزدیکتر، نزدیک اون یارو که رسیدیم و بعد اونجا چیز میکنیم، قسمت بعدی رو تمام میکنیم. طبیعتا یه فلسفه کوچولو هم بزنیم بد نیست. نصف راه 10 ثانیه حداقل طول میکشیم و 5 ثانیه میرسیم به اونجا. 3 2 1 لوچو آفرین. اوکی. این سمت داره بپر، اصلا هر جا که دوست داشتی بپر، اصلا مشکلی نیست. جون نه 100 متر دیگه مونده، طبیعتا پیاده خواهیم رفت و بعد اونجا قبل از اینکه بریم وارد قضیه بشیم یه سیو میذاریم. همونطور که می‌بینید شبم شده. من خودم یکی از ساینایی که خب قسمت‌ها رو تموم کنیم اینه که صبح زود شروع می‌کنم، مدیتیت می‌کنم، شب که میشه میفهمم که به اندازه کافی بازی کردیم و این خودش یه چیز خیلی باحالیه. من خودم حال می‌کنم خیلی. یه ذره جلوتر این یارو وایساده، طبیعتا من این گوشه کنار رو وای میسم قبل از اینکه بریم داخل یک نمای باحالی هم داشته باشه و بعد این قسمت رو تمام کنیم. خب رفقا به رسم همیشه اگر نظری پیشنهادی چیزی دارید تو قسمت کامنت حتما برام بنویسید، همه رو میخونم، اهمیت میدم و همین دیگه. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. در قسمت بعدی میبینمتون. بدرود.